بسم الله الرحمن الرحیم. خوش آمدید میگم به همه شاگردان عزیز. امیدوارم که همه تان جور و صحتمند باشین. درس امروزی ما فول استاپ است. در درس گذشته ما کوشن مارک رو خواندیم. امیدوارم که همه تان سر درس فهمیده باشین. Dear students, in previous lecture we studied question mark. I hope you all understood the rules of question mark. If you have any questions related to the previous lecture, you are most welcome to ask me. Now let's move on to the new lecture, which is full stop, right? And this is also called period and dot. So in American English it's called period, in British it's dot. Well, academically it's called full stop, right? Academically mean that, you know, according to writing, in writing terms, in base, right? Rule number one: at the end of sentence, with the sentences, when the sentence is a statement or instructions or a command. پیریود یا فول استاپ را در آخر یک جمله استفاده میکنیم زمانی که این جمله بیانیه باشه یا راهنمایی کننده باشه و همچنان یک حکم یا یک کارفرما جمله باشه که ما کار را نشان میدهد. مثلا please have those reports completed and on my desk by Friday. ببینید یک جمله بیانیه است، در آخرش پیریود یا فول استاپ استفاده شده است. I understand that the students are not studying. میگم من درک کرده میتونم که شاگردان مطالعه نمی کند. یکی از یک جمله بیانیه است، در آخرش question mark نه بلکه فول استاپ استفاده شده است، به خاطر از این که جمله بیانیه است. یعنی مختصر ما میگیم که با statement, instruction و command که از ما در آخرش فول استاپ را استفاده میکنیم. Rule number 2: use a period after most abbreviations. بعد از زیاد مخففات ما پیریود استفاده میکنیم، یعنی فول استاپ را استفاده میکنیم. شما میتونید ببینید IRC یک مخفف است که International Rescue سیستم یا میگین یا دیگه کدام سکیوریتی است یا از ما یادم رفته است چی است. خوش شما میتونید که یک ببینید United States of America، دیگه میتونید IPA International Phonetics Alphabets و DC Washington District of Columbia. شما این قسم دیده میتونید که در بین همین هر حرف بعد از هر حرف یک نقطه یا فول استاپ استفاده شده است. Rule number 3: use a period after initial کلمات آغاز کننده را میگه که پیش از یک اسم میگه. مثلا یک اسم از اسد، آل initial که از A initial است. یک اسم از محمود، M که از initial است. اینجا ببینید جهان F کندی، ای F که از initial است، بعد از دات استفاده شده، فول استاپ. جهان W Smith، شما ببینید W که از initial است، بعد از W باید دات استفاده شود. خب rule number 4: it's acceptable to omit the period after an abbreviation that consists of the first and last letter of a word. خب میتونین که شما این قابل قبول است که نقطه را پاک کنین بعد از مخففاتی که از حرف اول و از حرف آخر یک کلمه جور شده باشه. مثلا اینجا ببینید شما مستر، the British یکی از نمی آید، the British یعنی the بریتانوی که از با نقطه را استفاده نمی کنیم، ولی the American که از نقطه استفاده میشه. مستر، دکتر. چطور این که از دو حرف جور شده است. مثلا شما اگر کلمه دکتر را ببینید، دکتر مخفف از چیز از دی آر این قسم هستن. شما میتونید ببینید دی که از دی گرفته شده و آر این قسم. وقتی که شما وقتی که یک مخفف ببینید که از حرف اول و از حرف آخر جور شده باشه، میخوان که او را پیش از یک اسم استفاده کنین، بعد از او باید شما نقطه را بدین. در بریتانوی باز مشکل نیست، این قسم هم نوشته کرده میتونن، مثلا دکتر علی نوشته کرده میتونن، اما بهتر از این است که شما اینجا دار بدین، باز بگوین دکتر علی، یا میگین که مستر خان این قسم، یا میگین که مسز خان، رایت، این قسم درسته. اوکی. پیش میریم شاگردان عزیز. We are going ahead. Let's go ahead, dear students. First we have rule number 5. Sorry, not first, but rule number 5. It's when abbreviating, no space follow the letters when the abbreviation. میگه بعد از abbreviating که از ما space یا فاصله نمیده. مثلا USA United States of America، اینجا فاصله نیست، اما اینجا است. این قسم باید نوشته نشه و این قسم نوشته نشه. Not like this, just like this. Okay.
You see this. Now, rule number 6. If a sentence concludes with an abbreviation that ends with a period, a second period should not be used. اگر میگه یک جمله است که با abbreviation و مخفف خلاص شده باشه، بعد از او که بیزم یک abbreviation است dot یا period داره، با دیگر dot نیاز ندارین. This method will now be referred to the IRC. شما IRC رو ببینین اینجاست، اینه right. dot از خودش یک dot داره، با دیگر dot نیاز ندارین. Note other mark like question mark, exclamation mark are used. دیگه علامات مثلا علامه سوالیه، علامه ندایه باید استفاده شود. مثلا did you enjoy living in Washington DC؟ یک سوال است Washington DC، شما میتونه که dot کیس به سی است و دیگه question mark استفاده شده است. Wow, this is the spirit of doctor، میتونه ایره هم مشاهده کنین. Rule number 7. Acronyms, like abbreviations, usually made up of the first letter from series of words, which we pronounce as words, not a series of letters, usually do not require periods. Acronyms میگه یک نوع abbreviation است، یک نوع مخففات هستند که مثل یک کلمه تلفظ میشه که در زی ما نیاز به زی نداریم که در مابین هر حرفش یک نقطه بدهیم، یعنی period بدهیم. Right? It doesn't need acronym. چرا میگن؟ Let me give you the definition of the word acronym. خب acronym ما این قسم تعریف میکنیم acronyms. Right? ما میگیم که a type of abbreviation which are pronounced as one word. type of abbreviation میگن که مثل با یک کلمه تلفظ میشه. مثلا یک اس یک اکرونیم براتون میدهم که میگن sad یک اکرونیم است sad که معناش است student against drunk driving. right? شما میتونید که این قسم زیاد هستن. مثلا شما ببینین ناتو را در نظر خود ببینین، ناتو ببینین یک ابریویشن است، اما ابریویشن بازی اکرونیم است که اکرونیم کلمات را میگن که ابریویشن را میگن که مثل یک کلمه تلفظ میشه. شما اینجا نیاز ندارین که نقطه در بین هر حرف بدهید. مثلا ناتو، ناو، ویستا، لیزر اور لیزر، سکوبا، رادار، اینا را اگر میبینین اینا همش ابریویشن هستن، یک انواع ابریویشن هستن که مثل یک کلمه تلفظ میشه. با ما با این ضرورت نداریم که دات بیایم. Abbreviation we pronounce by spelling out the letters may or may not use periods and use well to use a dictionary to be sure. مثلا میگه abbreviation که ما spelling out میکنیم مثل یک حرفش هم میگیم، شما این مربوط خودتان میشه که پیریود بدین یا ندین، اما با زیاد معلومات باید شما دیکشنری استفاده کنین تا برتان خوب خودتا شما را خوب مطمئن بسازه. مثلا ایرا اوت لاود ما میگیم، یعنی اوت لاود مین با صدای بلند ما میگیم که FBI NNSCP NCC NCAA USA ابریویشن که اوت لاود با صدای بلند هر حرفش گفته میشه. اینجا شما با پیریود نیاز ندارین، شما میتونید که بدون پیریود هم استفاده کنید، اما بهتر است که پیریود بیاید درش. Rule number 8. Use a period after each Roman numeral letters or numbers in outline. شما شاید دیده باشین که ای نوشته میکنیم بعد از باز اینا در استرسلای کامپیوتر رومن نومرال میگن، بعد از باز شما دات استفاده کنید. ببینید بی تو این قسم مثلا چجوری شما بیان یک اگزامپل براتون دا نشان بدهم. You see this. مثلا شما یک نمبر نوشته میکنین دات میدین باز انتر میکنین، یعنی بعد از خودش میاد دیگه، یعنی یک قسمی میگن براتون مثلا یا نوشته میکنین ا دات یعنی آمد دیگه که خودش بی سی میشه، یعنی بعد از بعد اگر نامده باشه با شما بدهین. خب این خب منوال جور شد چی اتوماتیک از خودش میاد، ما شما باید اول بکنین. یا مثلا دیگه میگن که حرف خرد نوشته میکنین، حرف خرد نمیاد. You see this dot یعنی آمد، حالا که دیگه نوشته میکنین خودش میاد، ایرا میگن بعد از باید دات بیاد. خب rule number 8. Rule number 9. Use a period to separate dollars and cents. وقتی که شما دلار از سنت جدا میکنین باید
پیریود استفاده کنین. example the book cost $4.95. شما میتونید اینو ببینید که سنت از دلار این نقطه جدا کرده. خب شاگردان عزیز این بود استعمال و قواعد پیریود. حالا درس دیگه ما که از اکسکلمیشن مارک است که علامه ندا را ما میگیم. شما میتونید که خودتان ببینید که این علامه را اکسکلمیشن مارک میگن. درسته که میگن اکسکلمیشن مارک، این علامه را که از اکسکلمیشن مارک میگن. as you can see this mark is called exclamation mark. Okay, let's move on. Now this mark it seems a bit funny. You can see it's also an exclamation mark, an exclamation mark. Okay, now why do we use exclamation marks? So rule number 1, use an exclamation point to show strong feelings and indicate a forceful command. میگن ندای علامه استفاده کنین یا از این استفاده بگیرین تا strong feelings، یک احساسات قوی، همچنان indicate forceful command و یک حکم بسیار جباری یا جبری برشان نشان میدهد، کلماتی که نشان میدهد. مثلا یک چیزی که به زور انجام داده باشه اون وقت باید با ما exclamation mark استفاده کنیم. یک چیز forceful باشه، forceful command باشه، باید ما شما از exclamation mark استفاده کنیم. اوکی، خب forceful ما میگیم که قوی باشه، right? forceful قوی، حکم بسیار قوی باشه. What a great movie that was. ببینید یک strong feeling است. What a great movie. در آخرش exclamation mark آمده. How lovely you look. چقدر مقبول معلوم میشی. See exclamation mark is used here. That's the spirit, right? That's اینو میگن. وقتی که استفاده میگن، مثلا وقتی که کسی کار میکنن و بهتر میکنن و وقت جمله استفاده میکنیم. Don't you dare go without me. command. یکی از command حکم است، برش میگن که جرأت نکنی که بدون ما بروی یا من باشون بروی. Look out, command us, right? Write that letter, command us. بعد از command و strong feelings ما exclamation mark را استفاده میکنیم. خب exclamation mark هم استفاده میشه emphatic interjection. Use the exclamation point after emphatic interjection such as gosh, huh, hello, oh, no, oh, yes, etc. اینا رو میگن emphatic interjection. ندای تاکیدی رو میگن. وقتی که اینا تاکید اثر از اینا باشن، مثلا زیاد تاکید باشه، باید شما بعد از چی استفاده کنین؟ exclamation mark. مثلا میگن که gosh، یا میگن که no، یا میگن که oh، یا میگن که yes. این بعد از این قسم که تلفظ شه باید شما exclamation mark استفاده کنین. All these interjections can be expressed with a great or little emphasis depending on the feelings of the speaker or writer. میگه اینا که از مربوط به سپیکر، سخنران و نویسنده میشه. اگر اینا سرش تاکید یعنی exclamation mark بدن، باید شما تاکید کنین وقتی که تلفظ میکنین. اگر نداشت کاما بیاید، دیگه کدام علامه بیاید، باز شما سرش تاکید نمیکنین. مثلا یک مثال براتون میدم شاید شما بهتر بفهمین، شما خودتون ببینین. یک اگزامپل براتون میدهم که شما بیشتر سر از این موضوع بفهمین. مثلا اگر بگم که hello، یا میگن که oh I cut my finger. من ساده است، اینجا فشار نیست. اگر بگن که exclamation mark ببین I cut my finger. آره من نویسنده زیستم، شما میخوانید I cut my finger. I cut my finger. اینجا ببین I cut my finger. فرق میکنه. یا دیگه ببینید خوب میگن که ouch you hurt me. گار کردی، you hurt me. ببینید ouch you hurt me. اگر ساده بگوین ouch you hurt me، ساده you hurt me. این قسمی. خب بعد میگن که when a little emphasis is intended period is appropriate. اگر میگه تاکید بسیار کم باشه بهتر است که شما دات بده، یعنی period یا full stop بده. تاکید کم باشه، مثلا I didn't know you wanted me to call you. من نمیفهمیدم که تو میخوای که من با تو زنگ بزنم.
B. When this interjection is intended to be the part of the sentence with a letter emphasis, comma is the right point. اگر میگه شما میخواین که ای که است ای او اینترجکشن که یعنی فتنگ اینترجکشن که هستن اینا عضو جمله باشه، باز بهتر از است که شما با جای دات کاما بدهین. وقتی که کاما بدهین مطلبی که جمله کتزی ربط داره، کاما یعنی دات بدهین مطلبی که ربط نداره. خب exclamation mark. Use an exclamation mark after a sentence containing how and what as an exclamation words. میگه بعد از کلماتی که جملاتی که how و what مثل حرفا کلمات ندا آمده باشه شما از exclamation mark استفاده کنید. مثلا میگن که what a beautiful child، چقدر دخترک مقبول، یا میگن که یک طفل مقبول، یا دیگه هم شما ترجمه کنید مثلا how I suffered. how I suffered در پشتو میگن که څومره می وزغمل، یعنی میگن که چقدر رنجیدم یا چقدر تحمل کردم. این قسم ترجمه کرده میتونم. use exclamation point after curses and blessing. میگه exclamation mark را استفاده کنین بعد از curses، با کسی لعنت میگین یا با کسی دعا میدهین، یا به خاطر با دعا شما exclamation mark را استفاده کنین. مثلا damn you، لعنت باشه سرت. wish you longevity، زنده باشی، دعا میکنی برش. use this point after accusations. میگه این نقطه exclamation mark وقتی که به سر کسی تهمت میزنین هم استفاده میشه. مثلا یعنی کسی را تانه میدین، مثلا you cowardly thief، او تو دزد بی غیرت، یا میگین که دزد ناجوان. این قسم شما خودتانم دیگه داری به دعایی ما یک تجربه ندارم، شما خودتانم ببینید. you liar، تو دروغجن میگین شما. امیدوارم که شما هم دروغجن گفته باشین، اینه که در پشتو ما بگویم خیر you liar، تو دروغجن. Exclamation mark. C. When an interjection is intended to show great emphasis, an exclamation point is used. میگه وقتی که interjection حرف ندا درست است نیتش باشه یا زیاد سرش تاکید آمده باشه، شما باید exclamation mark استفاده کنید. مثلا اینا که هستن پیشم یادآوری کردم. Oh, I didn't know you wanted me to call you. No, I will never go. در آخرش ببینیم Hello, I'm so happy you called. Hello, بسیار خوش شدم که تو زنگ زدی. Hello, I'm so happy you called. فرق میکنه. شما ببینین شاگردان عزیز اینجا اگر اینجا در آخرش exclamation mark بدهین تلفظ شما خودتان فکرین Hello, I'm so happy you called. در آخرش Hello, I'm so happy you called. ساده و با emphasize. اینجا تاکید است، اینجا نیست. اینجا تاکید نیست، اینجا تاکید است. قسمی exclamation mark. Forceful commands. یک حکم قوی. وقتی که حکم قوی باشه شما باید از exclamation mark استفاده کنید. مثلا an exclamation point is used after forceful commands to convey urgency. به خاطر استفاده میکنیم که حالت عجل را یا حالتی که شما چی میگین اصراری باشه نشان بده. مثلا follow that car، او موتر را تعقیب کنین. put down your gun، تفنگچه را در زمین بنداز. مثلا یه قسم باشه. inside or outside exclamation mark. If the whole sentence is not the exclamation and part of that is exclamatory part, then exclamation goes inside the quotation marks. اینجا اگر میگه کل جمله exclamation نباشه، فقط یک عضو جمله exclamation mark باشه، باز exclamation که از داخل quotation marks میره. مثل که the criminal screamed, the charge، یہ اونمو direct and indirect speech موضوعش اساس. If the whole sentence is exclamatory، اگر کل جمله میگه exclamatory باشه، باز exclamation mark بیرون از quotation mark میرن. ایره خب ما در question mark هم خوانده بودیم، اونمو قسم است این هم. exclamation mark. Remember، یاد داشته باشین no punctuation mark, exclamatory mark, full stop, comma and so on is used after exclamatory point in quotations. ببینید خب میگه بعد از exclamation mark در direct and indirect speech کدام نقطه یعنی کدام علامه دیگر استفاده کردن نمیتونی. این غلط سوالی که the police officer yelled drop your gun or I will fire. ببینید اینجا exclamation mark آمده، شما با داد نیاز ندارین. اگر شما بدهین ای wrong است. خب این بود درس امروزی ما شاگردان عزیز.
امیدوار هستم که همه تان سر درس امروزی ما فهمیده باشین. So this was our today's lesson, dear students. I hope you all understood on this lesson. Now if you have any, and I hope this lesson has benefited you in many ways. If you have any questions, suggestions, you are most welcome to ask me. Thank you. Tata, goodbye, stay safe.